همکارم دکتر شیده رضایی هستیم تا بیشتر راجع به روز جهانی پوکی استخوان و ماه مبارزه با سرطان پستان صحبت بکنیم. خب شیده، من میخوام یه صحبتی رو به نقل از مرضیه وحید دستیاری وزیر بهداشت بگم بهت که این صحبت رو در پیام به مناسبت روز جهانی پوکی استخوان گفته، که اینطور گفته: مرگ ناشی از شکستگی های پوکی استخوان بیش از مرگ و میر ناشی از سرطان پستانه. چطور این مسئله اتفاق میفته؟ ببینید، شما وقتی که به یک بیماری از منظر عمومی، یعنی منافع عموم جامعه داری نگاه میکنی، باید اینو در نظر بگیری که تعداد مبتلایان به اون بیماری اهمیت خیلی زیادی پیدا میکنه. تعداد مبتلایان به پوکی استخوان بسیار بیشتر از تعداد مبتلایان به سرطان پستانه، و مبتلایان به پوکی استخوان به خصوص در سن بالا که پوکی پیشرفت میکنه، یک خطری که خیلی تهدیدشون میکنه شکستگی های استخوانی ناشی از پوکیه، که معمولا در لگن و ستون مهره ها اتفاق میفته. یعنی دو تا شکستگی که عملا فرد رو بعد از اون در صورتی که درمان مناسبی نداشته باشه علیل میکنه. طبیعی و بی حرکتی و زمینگیری ناشی از اون شکستگی باعث لخته شدن خون میشه در سنین بالا. میدونی که عروق وضعیت مناسبی ندارن، احتمال اینکه خون درشون لخته بشه خیلی زیاده، و قلب هم کفایت کاریش رو طبیعتاً در سنین بالا نسبت به سنین جوانی از دست داده. پس این لخته شدن و در حرکت لخته و رسیدنش به ارگان‌های حیاتی مثل مغز، قلب و ریه خطر مرگ و میر رو میبره بالا. نهایتاً تمام این صحبتی که من کردم نتیجهش این میشه که تعداد کسانی که در اثر عوارض قلبی عروقی ناشی از شکستگی‌های به خاطر پوکی استخوان میمیرن بیشتر از کسانی که از سرطان پستان میمیرن. حالا گفتی سرطان پستان، در ماه مبارزه با سرطان پستان هستیم. یکی از آخرین پژوهش‌ها در این باره که اتفاقا همین امروز در آمریکا منتشر شده نشون میده که درمان جایگزینی هورمون خطر مرگ رو برای مبتلایان به سرطان پستان بالا میبره. قبل از اینکه بگیم چه جوری این اتفاق میفته، اصلا بگو که این درمان جایگزینی هورمون چی هست؟ درمان جایگزینی هورمون در واقع استفاده از استروژن و پروژسترون، دو تا هورمونی که از تخمدان زن ترشح میشه، یعنی هورمون‌هایی که معروف به هورمون‌های زنانگی، هورمون هایی که در سیکل باروری تولید میشن و میزانشون بالا میره و پایین میاد، و از طریق اونهاست که زن تخمک گذاری میکنه یا در طول یک دوره حاملگی رحمش آماده باروری میشه. خب وقتی که زن به سن یائسگی میرسه، این دو تا هورمون میزانشون کم میشه تا در واقع نزدیک به صفر برسه. برای در دوران یائسگی ما یه سری عوارض همراه دوران یائسگی داریم. یکیش پوکی استخوانه، یکی دیگه‌اش بالا رفتن بیماری های قلبی عروقیه، افزایش وزن و دیابت. اینا عمده ترین مسائلی که ما در دوران یائسگی احتمال و خطری که بهش ابتلا بشیم بیشتره. و این هورمون ها تو سالهای سال توصیه شد که تجویز بشن به زنانی که در سنین یائسگی هستن، برای اینکه جلوگیری بشه از ابتلا به این بیماری هایی که گفتم. اما به دنبال اینکه مصرف شدن اینها چندین سال، یک سری از پزشکان متوجه شدن که خطر سرطان، ابتلا به سرطان پستان و سرطان های دستگاه تناسلی زنانه در کسانی که درمان جایگزینی استروژن پروژسترون دریافت میکنن بالاتره. حالا چنین درمانی ارتباطی هم داره با پوکی استخوان؟ دقیقاً، یعنی در واقع اصلی ترین دلیلی که این درمان رو خواستن که برای زنان یائس جایگزین بشه پوکی استخوان بود، چون پوکی استخوان بود که یک بیماری خیلی شایع بود. خب تکلیف چیه پس؟ ببین، دقیقاً موضوع همینجاست. هیچ وقت در پزشکی تو تکلیف روشنی، نه هیچ وقت، درست نیست بگم هیچ وقت، ولی در اغلب موارد تو تکلیف روشنی نداری، حساب دو تا چهار تا نیست. تکلیفی که به صورت عام میشه مشخص کرد اینه که در طول زندگی، چون هم پوکی استخوان هم سایر عوارض، پوکی استخوان برای اینکه پیشگیری بشه، برای اینکه یه زن دچار پوکی استخوان نشه، در 9 تا 14 سالگی باید پیشگیری بشه. چجوری باید پیشگیریش بکنه؟ نه، تغذیه مناسب و ورزش و تحرک کافی و در واقع دوری کردن از عواملی که باعث پوکی میشه، که حالا یکی یکی اگر فرصت داریم برات توضیح میدم. ببین، استخوان، من همیشه وقتی میخوام مثال بزنم، این بهترین چیزی که به نظرم میاد اینه: در واقع ذخیره استخوانی که تو در استخوانت متراکم میکنی، چون استخوان یه بافت همبندی داره که مواد معدنی، کلسیم و فسفر اینا روش میشینن و اونان که استحکام استخوان رو باعث میشن، و این اتفاق در طول دوران جوانی میفته تا حدود 25 سالگی. عمده این اتفاق
در همه حدود 9 تا 14 سالگی میفته. اگر تو در این دوره تو این بانک، این داربست استخوان به نظر من یه بانک میاد، خوب پول ذخیره بکنی، در آینده میتونی خوب برداشت کنی، دیرتر تموم میشه پس اندازت. اگر که خوب کم گذاشته باشی روز اول توش، اون وقت چگه اصلا نذاشته باشی؟ اگر نذاشته باشی که خب اصلا نمیرسی به سنینی که در واقع بخوای فکر کنی که دچار پوکی استخوان یا عوارض ناشی از اون میشی. ولی اگر که به اندازه کافی ذخیره نکنی چی میشه؟ ذخیره نکرده باشی، حامله شده باشی، تعداد زیاد تو هر حاملگی بخشی از اون ذخیره برداشت میشه کلسیم فسفر اگر که بدن در کافی نداشته باشه، خب نتیجه چی میشه؟ دچار پوکی استخوان میشی در سنینی که شاید خیلی زودتر از سنیه که در واقع میانگین جمعیت پوکی استخوان میرسن و در کسانی که عوامل خطر یا ریسک فاکتور دارن اساساً برای ابتلا به پوکی استخوان، مثلا آدمایی که وزنشون کمه، یعنی کسی که وزن کم منظورم زیر 40 کیلوگرم و به طور دقیق زیر 37 کیلوگرم، یه نفر اگه وزنش این باشه اساساً این آدم برای ابتلا به پوکی استخوان در سنین خیلی کمتری استعداد داره، مستعد ابتلا به پوکی استخوانه. خب این آدم باید خیلی بیشتر مراقبت کنه، چون میدونید دلیلش هم مشخصه، چون فشاری که رو استخون گذاشته میشه باعث میشه که استخون بهتر ساخته بشه، فشار مداوم و منظم. پس حالا آدم که وزنش کمه چیکار باید بکنه؟ باید ورزش کنه بیشتر. ورزش که میکنه اون فشاری که باید عضلاتش میذاشته روی استخون خودش میتونه به صورت مصنوعی با حرکتی که میکنه اضافه کنه و بذاره. باید چیکار کنه؟ باید سیگار نکشه. باید چیکار کنه؟ باید الکل نخوره. سخت. باید مواظب تغذیه‌اش باشه. باید حداقل روزانه در دوران بلوغ که 9 تا 14 سالگی که در واقع میگن 3 لیوان حداقل شیر باید مصرف کنه و در بعد از اون 2 لیوان رو حتما باید مصرف کنه. حالا تکلیف ما رو سر این روشن نبودن تکلیف درمان جایگزینی هورمون مشخص بکنید، که بالاخره باید بالاخره تو گفتی که اصلا تکلیف رو نمیشه روشن کرد. نه تکلیف این یکی مشخص شد. خب حالا بالاخره درمان جایگزینی هورمون برای سرطان پستان خطر ابتلا به سرطان پستان رو بالا میبره، ولی برای پوکی استخوان خوبه. درمان جایگزینی رو اساساً از سال 2002 یک پژوهش 16000 نفره شروع کردن. این چیزی که تو داری میگی بخشش مربوط به همون پژوهشه و به این نتیجه رسیدن به دلیل اینکه خطر ابتلا به سرطان‌های سرطان پستان و سرطان رحم رو بالا میبره، نوعی از سرطان رحم رو باید متوقف بشه به صورت عمومی. یعنی تو نمیتونی بگی هر زنی به سن یائسگی رسید باید این درمان جایگزینی هورمون رو بگیره. ولی این اصلا معنیش نیست اگه یک زنی پوکی استخوان شدید داره و پیش دکتر بهش استروژن پروژسترون میدن اون نباید مصرف کنه، اون حتما باید مصرف کنه، چون در اون صورت همونجور که خانم دکتر دستجردی هم اشاره کرد اون وقت خطر شکستگی استخوانی و مرگ و میر ناشی از اون در اون انقدر بالا میره که در واقع ارزش نداره به خاطر جلوگیری از اون ریسک این قرص ها رو نخوره. پس معنی حرف من چیه؟ معنی حرف من اینه که دستورالعمل عمومی برای درمان جایگزینی هورمونی در دوران یائسگی دیگه نداریم، به همه نباید، ولی هر کس باید جداگانه ارزیابی بشه تحت نظر پزشک با توجه به حجم ذخیره استخونش، با توجه به استعداد ابتلا خانوادگیش برای سرطان پستان یا سرطان‌های دهانه رحم و بعد به اون رحم و دهانه رحم، بعد به اون داروی جایگزینی داده بشه و تا طول زمانی که داروی جایگزینی هورمون ریپلیسمنت تراپی یا همون استروژن پروژسترونی که میشناسیم و در طول اون دوره‌ای که داره مصرف می‌کنه مداوم تحت نظر پزشک باشه و درمان‌های غربالگری سرطان پستان سرطان رحم همگی در موردش انجام بشه، با این شرط میتونه دریافت. شرطی بود؟ خب آره، ولی شکستگی ناشی از پوکی استخوان در بسیاری موارد، من بازم حکم کلی نمیخوام بدم، ولی در بسیاری موارد مثل حکم اعدام میمونه. خیلی ها هستن که واقعا ازش جون در نمیبرن.